أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اهل بیت علیهم السلام بهترین وسیله هست و بهترین طریقه ها را بریز موشمو پیش کده تا مو ازو طریقه ها یا ازو روش ها استفاده کده ده خدا برسی. انسان در زندگی خو ازانی من بسیار زیاد پریشانی ها میگرنه، بسیار زیاد ناامیدی ها میگرنه، بسیار زیاد دلشکستگی ها میگرنه. ما قبلا هم گفتم دوست، احباب، رشته دارا که انسان ممکنه در مختلف مراحل زندگی ناانصافی ها کنن و انسان را تنها لکنه. لیکن اهل بیت علیهم السلام در مشکلات مو شمور یاد داده که مو رابطه کد خدا برقرار کنی، رابطه کدی اهل بیت کدی پروردگار عالم کنی. یکی از دعاهای بسیار پر تأثیر و یکی از دعاهایی که از اهل بیت وارد شده و خصوصا از امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام وارد شده او مناجات امیر المؤمنین است. ما ایره مگم که اگر امی فقط امی مناجات امیر المؤمنین علی علیه السلام را امی وهابیا بخوانم کتا کتایشی که تعصب ندارن و دیگه غلط فهمی‌ها مبتلا شده که مو در مقابل پروردگار عالم شرک مونی شیعان علی ابن ابی طالب. فقط امی دعا امی مناجات بریز کافی است که عقیده شیعه را متوجه شونه. ای از یک طرف. از دیگر طرف هم گفتم که خود این مناجات انسان را که پروردگار عالم نزدیک مونه، انسان را دل شیرا مو غم شیرا صدمه شیرا مو بوج شیرا هلکه مونه این دعا و این مناجات. ما یک چند خطی از این مناجات برای شما میخوانم. دمنی مفاتیح الجنان است، دمنی یوتیوب هم است، بسیار دلنشین آواز که است. مداحای خوانده خصوصا آقای میثمی که بسیار زبردست آواز داره و آواز دلسوز داره. میتونید شما از یوتیوب رو گوش کنین و دمنی گاڑی کی مورین، کار مورین، ایلا بولب چکر مورین ایرا بزنین دمنی گاڑی خو یا دمنی موبایل خو بزنین ده گوش کنین. بسیار عجیب مناجات است واقعا. مولاي يا مولاي أنت العالم وأنا الجاهل وهل يرحم الجاهل إلا العالم. مولاي يا مولاي أنت العالم وأنا الجاهل وهل يرحم الجاهل إلا العالم. مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور. ما گناهکار هستم تو غفور هستی، تو بخشنده، تو معاف منی. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز. تو صاحب عزت استی، ما ذلیل هستم، گناها مرا ذلیل کرده. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي گناهگارم، خطاکارم، معصیتکارم. مولا توسط دعا و مناجات علی علیه السلام به خدمتت رسیدم. مولا حاضر شدم. مولای مهربان، مولای کریم، یا
الله. این مناجات ها رو ما شما باید در زندگی خود قد پورا وجود خود باید ما لمس کنیم. در یک اتاق تنها، در یک کمره تنها، از تمام دنیا بریده، فقط ما شما قد خدا میتونی راز و نیاز کنی، ما شما میتونی قد پروردگار عالم راز و نیاز کنی. بسیار زیاد انسان دل چی تسلی پیدا کنه. بده انسان بی سکونه، انسان مشکل داره، انسان گفتم دوستا کچی ممکنه بد کده باشه، رشته داراش تنهایی لده باشه، لیکن انسان کد خدا باید. مثال که طور پر استرالیا والا یا میتر منی گاڑی خود بیزنه گوغت بوره بی طرفی تنها بوره بی طرفی گو صحرا بوره طرف چکر بوره گوش کده بوره همسر خود بگر اردوی چی گوش کنه، هم از لذات طبیعی دنیا استفاده کنه، هم در کنار از این مناجات بیزنه و گوش کنه که انسان را دل چی حلقه مونه. پروردگار عالم و شما توفیق بده که ما در زندگی خود که پروردگار عالم نزدیک کنی. خدا شاهده در این زمان آخر زمان چاره بجز اینیه که ما طرف خدا باییم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.